ساعتو دیدی؟ تو مشکلت چیه؟ امشب رو دندلجی دنبال بهونه‌ای. یکی به پر پول. علیرضا وای تو چرا اونجا خوابیدی؟ چی آدم نمیاد. صورتم چشه چرا درد میکنه. دیشب اومدم خونه دیدم صورتت قرمزه. زنگ بزن حمید بیاد. بابا من به حمید زنگ بزنم دم صبح چی بگم آخه؟ آقا جان این خانومو میشناسی؟ چطور؟ چطور که این خانوم کل زندگی منو برده. تو رو قرآن اگه میشناسی بهم بگو. درست حرف بزن ببینم چی میگی بابا شما. آقا من کارمند بانکم. این خانوم چند روز پیش اومده بانک. اصلا نمیدونم چه جوری دوربینای بانکو چک کردیم فهمیدم یه عالم پول بهش دادم. چه جوریشو نمیدونم. تو رو جون مادر اگه بابا بیا برو برادر من سر صبح منو مسخره گیر آورده. به کی پول دادی یاد نمیاد کیه. یه عکس آوردی هیچ چیش معلوم نیست. برو بابا تو رو قرآن. به جون مادرم راست میگم. من به هر کی میگم باور نمیکنه. فقط تنها چیزی که میدونم اینه که نمیدونم آب پاشید رو من، عط پاشید رو من. از اون ور دیگه چی یادم نمیاد. به جون مادرم راست میگم. عزیزم اصلا چیزی که تو درباره من فکر میکنی نیست، ماجرا داره. اگه اوکی باشی میتونم برات توضیح بدم. چیو؟ دست به وسایل شخصی من میزنی با همون دستی که این کیفو برداشتی. باید انقدر بزنی تو صورت خودت که نه دستی برات بمونه نه صورتی. ساعتو دیدی؟ تو مشکلت چیه؟ امشب رو دندلجی دنبال بهونه‌ای. یکی به پر پول. علیرضا وای تو چرا اونجا خوابیدی؟ چی آدم نمیاد. صورتم چشه چرا درد میکنه. دیشب اومدم خونه دیدم صورتت قرمزه. زنگ بزن حمید بیاد. بابا من به حمید زنگ بزنم دم صبح چی بگم آخه؟ آقا جان این خانومو میشناسی؟ چطور؟ چطور که این خانوم کل زندگی منو برده. تو رو قرآن اگه میشناسی بهم بگو. درست حرف بزن ببینم چی میگی بابا شما. آقا من کارمند بانکم. این خانوم چند روز پیش اومده بانک. اصلا نمیدونم چه جوری دوربینای بانکو چک کردیم فهمیدم یه عالم پول بهش دادم.